برف میبارد، برف میبارد به روی خار و خاراسنگ. کوه ها خاموش، دره ها دلتنگ، راه ها چشم انتظار کاروانی با صدای زنگ. بر نمیشد گر ز بام کلبه ها دودی، یا که سوسوی چراغی گر پیامیمان نمی آورد. رد پاها گر نمی افتاد روی جاده ها لغزان، ما چه می کردیم در کولاک دل آشفته دمسرد. آنکانک کلبه‌ای روشن، روی تپه روبروی من. در گشودندم، مهربانی ها نمودندم. زود دانستم که دور از داستان خشم برف و سوز، در کنار شعله آتش قصه میگوید برای بچه های خود عمو نوروز. گفته بودم زندگی زیباست، گفته و ناگفته ای بس نکته ها کینجاست. آسمان باز، آفتاب زر، باغهای گل، دشتهای بیدر و پیکر. سربرون آوردن گل از درون برف، تاب نرم رقص ماهی در بلور آب. بوی خاک عطر باران خورده در کهسار، خواب گندمزارها در چشمه مهتاب. آمدن، رفتن، دویدن، عشق ورزیدن، در غم انسان نشستن، پا به پای شادمانی های مردم پای کوبیدن. کار کردن، کار کردن، آرمیدن. چشم انداز بیابانهای خشک و تشنه را دیدن، جرعه های از سبوی تازه آب پاک نوشیدن. گوسفندان را سحرگاهان به سوی کوه راندن، هم نفس با بلبلان کوهی آواره خواندن. در تله افتاده آهو بچگان را شیر دادن، نیم روز خستگی را در پناه دره ماندن. گاه گاهی زیر سقف این سفالین بام‌های مه گرفته، قصه های درهم غم را ز نمنم‌های باران‌ها شنیدن. بیتکان گهواره رنگین کمان را در کنار بام دیدن، یا شب برفی پیش آتش‌ها نشستن. دل به رؤیاهای دامنگیر و گرم شعله بستن. آری آری زندگی زیباست، زندگی آتشگهی دیرنده پا برجاست. گر بیفروزیش رقص شعله‌اش در هر کران برپاست، ورنه خاموش است و خاموشی گناه ماست. پیرمرد آرام و با لبخند کنده‌ای در کوره افسردگان افکند. چشمهایش در سیاهی های کومه جستجو می کرد. زیر لب آهسته با خود گفتگو می کرد. زندگی را شعله باید برفروزنده، شعله ها را هیمه سوزنده. جنگلی هستی تو ای انسان، جنگل ای روید آزاده. بی دریغ افکنده روی کوه ها دامان، آشیان ها بر سرانگشتان تو جاوید. چشمه ها در سایبان های تو جوشنده، آفتاب و باد و باران بر سرت افشان. جان تو خدمتگر آتش، سربلند و سبز باش ای جنگل انسان. زندگانی شعله می‌خواهد صدا سردادم و نوروز، شعله ها را هیمه باید روشنی افروز. کودکانم داستان ما ز آرش بود، او به جان خدمتگزار باغ آتش بود. روزگاری بود، روزگار تلخ و تاری بود. بخت ما چون روی بدخواهان ما تیره، دشمنان بر جان ما چیره. شهر سیلی خورده هذیان داشت، بر زبان
بس داستانهای پریشان داشت. زندگی سرد و سیه چون سنگ، روز بدنامی روزگار ننگ. غیرت اندر بندهای بندگی پیچان، عشق در بیماری دلمردگی بیجان. فصلها فصل زمستان شد، صحنه گلگشت ها گم شد، نشستن در شبستان شد. در شبستانهای خاموشی می تراوید از گل اندیشه ها عطر فراموشی. ترس بود و بالهای مرگ، کس نمی جنبید چون بر شاخه برگ از برگ. سنگر آزادگان خاموش، خیمگاه دشمنان پرجوش. مرزهای ملک همچو سرحدات دامنگستر اندیشه بی سامان. برجهای شهر همچو باروهای دل بشکسته و ویران. دشمنان بگذشته از سرحد و از بارو. هیچ سینه کینه‌ای در بر نمی اندوخت، هیچ دل مهری نمی ورزید. هیچ کس دستی به سوی کس نمی آورد، هیچ کس در روی دیگر کس نمی خندید. باغهای آرزو بی برگ، آسمان اشکها پربار. گرم رو آزادگان در بند، روسبی نامردمان در کار. انجمنها کرد دشمن، رایزنها گرد هم آورد دشمن. تا به تدبیری که در ناپاک دل دارند، هم به دست ما شکست ما براندیشند. نازک اندیشانشان بی شرم، که مباداشان دگر روز بهی در چشم. یافتند آخر فسونی را که می جستند. چشمها با وحشتی در چشمخانه هر طرف را جستجو می کرد. وین خبر را هر دهانی زیر گوشی بازگو می کرد. آخرین فرمان، آخرین تحقیر، مرز را پرواز تیری می دهد سامان. گر به نزدیکی فرود آید خانه هامان تنگ، آرزومان کور ور بپرد دور. تا کجا تا چند؟ آه کو بازوی پولادین و کو سرپنجه ایمان. هر دهانی این خبر را بازگو می کرد. چشمها بی گفتگویی هر طرف را جستجو می کرد. پیرمرد اندوهگین دستی به دیگر دست بیسایید. از میان درهای دور گرگی خسته می نالید. برف روی برف می بارید، باد بالش را به پشت شیشه می مالید. صبح می آمد، پیرمرد آرام کرد آغاز. پیش روی لشکر دشمن سپاه دوست، دشت نه دریای از سرباز. آسمان الماس اخترهای خود را داده بود از دست. بی نفس می شد سیاهی در دهان صبح. باد پر می ریخت روی دشت باز دامن البرز. لشکر ایرانیان در اضطرابی سخت در داور، دو دو سه سه به پچ پچ گرد یکدیگر. کودکان بر بام، دختران بنشسته بر روزن، مادران که غمگین کنار در. کم کمک در اوج آمد پچ پچ خفته. خلق چون بحری برآشفته به جوش آمد، خروشان شد، به موج افتاد. برش بگرفت و مردی چون صدف از سینه بیرون داد. منم آرش، چنین آغاز کردن مرد با دشمن. منم آرش، سپاهی مردی آزاده. به تنها تیر ترکش، آزمون تلختان را اینک آماده. مجویدم نسب، فرزند رنج و کار. گریزان چون شهاب از شب، چو صبح آماده دیدار. مبارک باد آن جامه که اندر رزم پوشندش. گوارا باد آن باده که اندر فتح دوشندش. شما را باده و جامه گوارا و مبارک باد. دلم را در میان دست میگیرم و می افشارمش در چنگ. دل این جام پر از کین پر از خون را، دل این بیتاب خشماهنگ. که تا نوشم به نام فتحتان در بزم، که تا کوبم به جام قلبتان در رزم. که جام کینه از سنگ است، به بزم ما و رزم ما سبو و سنگ را جنگ است.
در این پیکار در این کار دل خلقی است در مشتم، امید مردمی خاموش هم پشتم. کمان کهکشان در دست، کمانداری کمانگیرم، شهاب تیز رو تیرم، ستیغ سربلند کو مأوایم. به چشم آفتاب تازه رس جایم، مرا تیر است آتش پر، مرا باد است فرمان بر. ولیکن چاره را امروز زور و پهلوانی نیست، رهایی با تن پولاد و نیروی جوانی نیست. در این میدان بر این پیکان هستی سوز سامانساز، پری از جان بباید تا فرو ننشیند از پرواز. پس آنگه سر به سوی آسمان بر کرد، به آهنگی دیگر گفتار دیگر کرد. درود ای واپسین صبح ای سحر بدرود، که با آرش تو را این آخرین بدرود خواهد بود. به صبح راستین سوگند، به پنهان آفتاب مهربار پاکبین سوگند، که آرش جان خود در تیر خواهد کرد، پس آنگه بیدرنگی خواهدش افکند. زمین میداند این را، آسمان ها نیز، که تن بی عیب و جان پاک است. نه نیرنگی به کار من، نه افسونی، نه ترسی در سرم، نه در دلم باک است. درنگ آورد و یک دم شد به لب خاموش، نفس در سینه ها بیتاب میزد جوش. ز پیشم مرگ نقابی سهمگین بر چهره می آید، به هر گام هراس افکن مرا با دیده خونبار می پاید. به بال کرکسان گرد سرم پرواز می گیرد، به راهم می نشیند راه می بندد، به رویم سرد می خندد، به کوه و دره می ریزد تنین زهرخندش را و بازش باز می گیرد. دلم از مرگ بیزار است، که مرگ اهرمن خو آدمی خوار است. ولی آن دم که زندوهان روان زندگی تار است، ولی آن دم که نیکی و بدی را گاه پیکار است، فرو رفتن به کام مرگ شیرین است، همان بایسته آزادگی این است. هزاران چشم گویا و لب خاموش، مرا پیک امید خیش می داند. هزاران دست لرزان و دل پرجوش، گهی می گیردم گه پیش می راند. پیش می آیم، دل و جان را به زیورهای انسانی می آرایم. به نیرویی که دارد زندگی در چشم و در لبخند، نقاب از چهره ترسافرین مرگ خواهم کند. نیایش را دو زانو بر زمین بنهاد، به سوی قله ها دستان ز هم بگشاد. برا ای آفتاب ای توشه امید، برا ای خوشه خورشید. تو جوشان چشمه‌ای من تشنه بیتاب، برا سرریز کن تا جان شود سیراب. چو پا در کام مرگی تندخو دارم، چو در دل جنگ با اهریمنی پرخاشجو دارم. به موج روشنایی شستشو خواهم، ز گلبرگ تو ای زرین گل من رنگ و بو خواهم. شما ای قله های سرکش خاموش، که پیشانی به تندرهای سهمانگیز می سایید، که بر ایوان شب دارید چشمانداز رؤیایی، که سیمین پایه های روز زرین را به روی شانه می کوبید، که ابر آتشین را در پناه خیش می گیرید. غرور و سربلندی هم شما را باد، امیدم را برافرازید، چو پرچم ها که از باد سحرگاهان به سر دارید. غرورم را نگه دارید به سان آن پلنگانی که در کوه و کمر دارید. زمین خاموش بود و آسمان خاموش، تو گویی این جهان را بود با گفتار آرش گوش. به یال کوه ها لغزید کم کم پنجه خورشید، هزاران نیزه زرین به چشم آسمان پاشید. نظر افکند آرش سوی شهرآرام، کودکان بر بام، دختران بنشسته بر روزن،
مادران غمگین کنار در، مردها در راه. سرود بی کلامی با غمی جانکاه، ز چشمان بر همی شد با نسیم صبحدم همراه. کدامین نغمه می ریزد، کدام آهنگ آیا می تواند ساخت، تنین گام های استواری را که سوی نیستی مردانه می رفتند، تنین گام هایی را که آگاهانه می رفتند. دشمنانش در سکوتی ریش خندامیز راه وا کردند، کودکان از بام ها او را صدا کردند، مادران او را دعا کردند، پیرمردان چشم گرداندند، دختران بفشرده گردنبندها در مشت همراه او قدرت عشق و وفا کردند. آرش اما همچنان خاموش از شکاف دامن البرز بالا رفت و از پی او پرده های اشک پی در پی فرود آمد. بست یکدم چشمهایش را امون و روز، خنده بر لب غرق در رویا. کودکان با دیدگان خسته و پیجو در شگفت از پهلوانی ها، شعله های کوره در پرواز، باد در غوغا. شامگاهان راه جویانی که می جستند آرش را، به روی قله ها پیگیر باز گردیدند، بینشان از پیکر آرش با کمان و ترکشی بی تیر. آری آری جان خود در تیر کرد آرش، کار صدها صد هزاران تیغه شمشیر کرد آرش. تیر آرش را سوارانی که میراندند بر جیهون، به دیگر نیم روزی از پی آن روز نشسته بر تناور ساق گردویی فرو دیدند و آنجا را از آن پس مرز ایران شهر و توران باز نامیدند. آفتاب در گریز بی شتاب خیش، سالها بر بام دنیا پاکشان سر زد. ماهتاب بی نصیب از شبروی‌هایش همه خاموش، در دل هر کوی و هر برزن سر به هر ایوان و هر در زد. آفتاب و ماه را درگشت سالها بگذشت، سالها و باز در تمام پهنه البرز، وین سراسر قله مغموم و خاموشی که میبینید و اندرون درهای برف آلودی که میدانید، رهگذرهایی که شب در راه میمانند، نام آرش را پیاپی در دل کهسار میخوانند و نیاز خیش میخواهند. با دهان سنگهای کوه آرش میدهد پاسخ، میکندشان از فراز و از نشیب جاده ها آگاه، میدهد امید، مینماید راه. در برون کلبه میبارد برف، میبارد به روی خار و خاراسنگ. کوه ها خاموش، دره ها دلتنگ، راه ها چشم انتظار کاروانی با صدای زنگ. کودکان دیریست در خوابند، در خواب است امون و روز. میگذارم کنده‌ای هیزم در آتشدان، شعله بالا میرود پرسوز.